دیروز 85 شام امروز شده 60 تومن بازم بیرون میاد شما بگرده بگید یا الله یا الله یا الله آقا خانم حرکت کن الان خانم اصلا نمیدونه چیه همینطور با من اسمت چای علی داری یه سری نمیمادی که چون آخر کارتون 80 تومن قایم کنید. حالی دیگه من داره دارچین میکنم موابه
دیگه اومده. خب انا فیه بالعکسه فیه یک سایدای موادش شست پنج من روچو Sofradan